مهمان اثر آلبر کامو با صدای سحر صدرایی تهیه شده در گروه فرهنگی هنری آوای مانا www.avaymana.ir. معلم دو مرد را نگاه می کرد که در سربالایی به سوی او پیش می آمدند. یکی سوار بر اسب و دیگری پیاده بود. آنها از لابلای تخت سنگ‌ها در میان برف‌هایی که تا چشم کار می کرد بر دامنه وسیع جلگه مرتفع و متروک دیده می شد، آهسته آهسته و به زحمت پیش می آمدند. اسب گهگاه می لغزید. معلم بی آنکه هنوز چیزی بشنود، بخار را که از بینی اسب بیرون می زد به چشم می دید. دست کم یکی از دو مرد محل را می شناخت. آنها از کوره راهی می آمدند که از روزها پیش در زیر قشر نازکی برف سفید پنهان شده بود. معلم پیش خود حساب کرد که نیم ساعتی طول می کشد تا به بالای تپه برسند. هوا سرد بود. از این رو وارد مدرسه شد تا ژاکتی بپوشد. در وسط ماه اکتبر پس از 8 ماه خشکسالی که حتی قطره‌ای باران نیامده بود، برف باریده بود و تقریباً 20 شاگرد مدرسه که در روستاهای پراکنده جلگه مرتفع زندگی می‌کردند به مدرسه نیامدند. هوا که خوب می‌شد باز می‌گشتند. دارو حالا فقط تک اتاقی را که سکونتگاهش بود و در کنار کلاس درس قرار داشت و از جانب مشرق مشرف به جلگه بود گرم نگه می‌داشت. پنجره این اتاق نیز مانند پنجره‌های کلاس رو به جنوب گشوده می‌شد. ساختمان مدرسه از این جانب تا نقطه‌ای که سرازیری جلگه به سوی جنوب آغاز می‌شد 2-3 کیلومتر فاصله داشت. در هوای صاف سلسله کوه ارغوانی آنجا که دره تا زمین بایر دشت ادامه می‌یافت دیده می‌شد. دارو که حالا اندکی گرم شده بود به کنار پنجره‌ای بازگشت که اولین بار از پشت آن چشمش به آن دو مرد افتاده بود. آنها دیگر دیده نمی‌شدند. حتما سرازیری را پشت سر گذاشته بودند. آسمان چندان تیره نبود، زیرا شب گذشته برف قطع شده بود. صبح با نوری چرکین طلوع کرده بود و با کنار رفتن سقف ابرها همچنان به همان حال مانده بود. ساعت 2 بعد از ظهر بود که گویی روز اندک اندک آغاز می شد. اما امروز از آن 3 روزی که در میان تاریکی مداوم برفی سنگین باریده بود و هوهوی باد در دولنگه‌ای کلاس را به تکان واداشته بود، بهتر بود. دارو ساعتهای طولانی را در همین اتاق به سر آورده بود و تنها هنگامی پا بیرون گذاشته بود که خواسته بود به انبار برود و مرغ‌ها را دانه بدهد و مقداری زغال بیاورد. خوشبختانه کامیون پخش خاروبار تاجید نزدیکترین روستای شمال 2 روز پیش از شروع برف و بوران ذخیره غذایی او را آورده بود و باز 48 ساعت دیگر از راه می رسید. از این گذشته ذخیره غذاییش آنقدر بود که هر محاصره‌ای را از سر بگذراند، زیرا اتاق کوچک از کیسه های گندمی انباشته بود که اداره انبار کرده بود تا میان شاگردانی که خانواده هایشان دچار خشکسالی شده بودند تقسیم شود. راستش روستایی ها همه قربانی خشکسالی بودند چون تهیدست بودند. دارو هر روز میان بچه ها جیره غذایی تقسیم می کرد. می دانست در این روزهای سخت دست آنها از جیره هر روزه کوتاه است. حدس می زد پدر یا برادر بزرگی بعد از ظهر بیاید و او جیره همه را به دستش بسپارد. البته باید سعی می کرد گندمها را تا درو آینده برساند. تا آن وقت مالامال از گندم از فرانسه می رسید و سختی تمام می شد. اما فراموش کرد آن فقر، آن سپاه ارواح ژنده‌پوش سرگردان در زیر آفتاب، آن جلگه‌های سوخته و خاکستر شده، آن زمین رفته رفته قارچ قارچ شده و در واقع پلاسیده، آن سنگ‌هایی که زیر پا پخش می‌شد و به صورت خاک در می‌آمد، کار دشواری بود. هزارها گوسفند و چند آدم اینجا و آنجا مرده بودند بی آنکه کسی خبری پیدا کند. در مقابل چنین فقری، او که راهبوار در سکونتگاه مدرسه دورافتاده‌اش زندگی می‌کرد و به زندگی حقیرانه و دشوارش قانع بود، با وجود آن دیوارهای گچی، تخت باریک، تاقچه‌های رنگ نشده، چاه آب و جیره هفتگی آب و غذا حس می‌کرد که زندگی شاهانه‌ای دارد. و ناگهان این برف بدون خبر، بدون قطره‌های اخطار کننده باران به زمین نشسته بود. این وضع آنجا بود که زندگی در آن حتی بدون آدم‌ها،
هرچند وجودشان بی تأثیر بود، طاقت فرسا بود. اما دارو در آنجا به دنیا آمده بود. هر جای دیگر برایش حکم تبعید را داشت. از اتاق بیرون رفت و قدم به مهتابی جلوی مدرسه گذاشت. دو مرد حالا به نیمه راه سربالایی رسیده بودند. سوار را به جا آورد. بالدوچی بود. ژاندارم پیری که با او سابقه آشنایی داشت. بالدوچی سر طنابی را به دست داشت و مرد عربی با دستهای بسته و سر زیر انداخته پشت سر او راه می آمد. ژاندارم با اشاره دست سلام کرد و دارو که غرق در اندیشه عرب بود پاسخی نداد. او لباسی آبی رنگ نخنما به تن داشت و پاپوش بیرویه‌ای پاهایش را که جوراب پشمی ضخیمی داشت پوشانده بود و چپیه کوتاه و باریکی بر سر گذاشته بود. آنها نزدیک می شدند. بالدوچی جلوی اسب را می گرفت تا مرد عرب آزار نبیند و هر دو آهسته آهسته پیش می آمدند. بالدوچی فریاد زد: 1 ساعت 3 کیلومتر راه را از الامور تا اینجا طی کردیم. دارو پاسخی نداد. او با آن ژاکت پشمی کوتاه و چهارشانه میزد. آنها را میدید که بالا می آمدند. مرد عرب حتی یک بار سر بالا نکرده بود. وقتی آن دو پا به ایوان گذاشتند، دارو گفت: سلام، بفرمایید تو گرم شوید. بالدوچی بی آنکه سر طناب را رها کند با چهره درهم کرده پیاده شد. با آن سیبیل زبر و کوتاه به معلم لبخندی زد. چشمان ریز و سیاهش که زیر پیشانی گود افتاده بود و دهانی که گرداگرد آن را چین و چروک گرفته بود او را هوشیار و زحمتکش نشان میداد. دارو افسار را گرفت، اسب را به انبار برد و به سوی دو مرد برگشت که حالا توی مدرسه به انتظار او بودند. آنها را به اتاقش برد. گفت: میروم کلاس‌ها را گرم کنم. آنجا راحت تریم. هنگامی که به اتاق برگشت، بالدوچی روی تخت نشسته بود. طنابی که خود را با آن به مرد عرب بسته بود گشوده بود. مرد عرب دو زانو کنار بخاری نشسته بود. دستهایش هنوز بسته بود. چپیه از روی سرش عقب رفته بود و به پنجره نگاه می‌کرد. دارو ابتدا چشمش به لب‌های درشت، گوشتالو و صاف او افتاد که کمابیش سیاه پوستوار بود. بینیش انحنایی نداشت و چشمانش سیاه و تبالود بود. چپیه پس رفته‌اش پیشانی بلند و لجوجانه او را نشان می‌داد. مرد عرب با آن چهره آفتاب خورده که حالا از سرما رنگ باخته بود، چنان حالت بیقرار و سرکشانه داشت که هنگامی که به سوی دارو رو گرداند و یک راست در چشمانش نگریست، او را به تکان واداشت. معلم گفت: برویم به آن اتاق تا برایتان چای نعنا درست کنم. بالدوچی گفت: ممنون، چه دردسری، دلم می‌خواست بازنشسته می‌شدم. آن وقت رویش را به زندانی خود کرد و به عربی گفت: بلند شو ببینم. مرد عرب برخاست و در حالی که دستهای طناب پیچش را جلوی خود گرفته بود، آهسته آهسته به کلاس درس رفت. دارو چای و یک صندلی آورد. بالدوچی روی نزدیکترین نیمکت نشسته بود و مرد عرب پشت به جایگاه میز و صندلی معلم و رو به بخاری که میان میز و پنجره قرار داشت چنباتمه زده بود. هنگامی که دارو لیوان چای را به سوی زندانی دراز کرد، به دیدن دستهای طناب پیچ او مردد ماند و گفت: شاید بهتر باشه دستاشو باز کنیم. بالدوچی گفت: باشه، این برای تو راه بود. و خواست از جا برخیزد. اما دارو که لیوان را روی میز گذاشته بود، کنار مرد عرب زانو زد. مرد عرب بی آنکه چیزی بگوید، با چشمان تبالودش او را مینگریست. هنگامی که دستهایش آزاد شد، مچهای متورم خود را مالید. لیوان چای را برداشت و مایع داغ را با جرعه‌ای کوچک و سریع سر کشید. دارو گفت: خب تعریف کن ببینم کجا میرین؟ بالدوچی سیبیل خود را از چای بیرون کشید و گفت: همینجا جانم. چه شاگردان عجیب غریبی، امشب و همینجا میمونین؟ خیر، من به الامور برمیگردم. تو همین بابا رو تحویل میدی. کلانتری اونجا چشم به راهته. بالدوچی با تبسم دوستانه‌ای به او نگاه کرد. معلم پرسید: موضوع چیه، سر به سرم میذاری؟ خیر جانم، این دستوره. دستور؟ من که... و مردد ماند چون نمیخواست ژاندارم پیر را برنجاند. میخوام بگم این کار من نیست. چی گفتی؟ منظورت چیه؟ در زمان جنگ مردم همه کاری میکنن. پس باید منتظر اعلام جنگ بمونم. خیلی خوب، اما دستور باید اجرا بشه و تو هم مستثنا نیستی. ظاهراً اتفاقایی داره میفته. صحبت از شورشه.
ما داریم مجهز میشیم. دارو همچنان لجوجانه مینگریست. بالدوچی گفت گوش کن جانم، من از تو خوشم میاد. برای همینه که اینا رو برات میگم. در الامور ما 12 نفر بیشتر نیستیم که باید در سراسر این ناحیه نگهبونی بدیم و منم باید با عجله برگردم. به من گفتن این مردو به دست تو بسپارم و بدون تأخیر برگردم. نمیشد اونو اونجا نگه داریم. مردم روستا خیالایی به سرشون زده بود. میخواستن اونو پس بگیرن. تو باید فردا پیش از غروب اونو به تنجویت ببری. 20 کیلومترها برای آدم نیرومندی مثل تو نگرانی نداره. بعدم دیگه کاری نداری. برمیگردی پیش شاگردا تو زندگی راحت و آسودت. صدای اسب از پشت دیوار به گوش می رسید که سم به زمین می کوفت. دارو از پنجره به بیرون نگاه می کرد. هوا کم کم صاف می شد و روشنایی دشت برفپوش بیشتر می گشت. پس از آب شدن همه برفها، آفتاب بار دیگر دست به کار می شد و دوباره زمینها را می سوزاند. آسمان صاف بار دیگر روزهای پیاپی پرتو سوزان خود بر پهنه متروکی که جای انسان نبود می تاباند. رویش را به بالدوچی کرد و گفت بعد از این حرفا حالا چی کار کرده؟ و پیش از اینکه ژاندارم دهان باز کند پرسید فرانسه میدونه؟ نه، حتی یک کلمه. 1 ماه بود دنبالش میگشتیم. پنهونش کرده بودن. پسرعموشو کشته. مخالف ماست؟ فکر نمی کنم، اما آدم مطمئنی نیست. چرا اونو کشته؟ فکر می کنم دعوای خانوادگی بوده. ظاهراً یکی از دیگری گندم طلب داشته. چیزی که مسلمه اینه که پسرعموشو با کارت سر بریده، مثل گوسفند گوش تا گوش. و با حرکت دست کشیدن تیغه کاردی را بر گردن خود نشان داد. مرد عرب که توجهش جلب شده بود با نگرانی او را نگریست. دارو ناگهان در خود نسبت به مرد احساس خشم کرد. نسبت به همه آدم‌ها با کینه دیرینه، نفرت مداوم و شهوت خونریزیشان. صدای فشفش کتری از روی بخاری شنیده میشد. برای بالدوچی چای ریخت و سپس برای مرد عرب که بار دیگر حریصانه نوشید. عرب دستهایش را کش داد و جبهش گشوده شد. معلم سینه نحیف و مردانه‌اش را دید. بالدوچی گفت ممنون پسرم. خب من دیگه میرم. برخاست. طناب کوچکی را از جیبش بیرون آورد و به سوی مرد عرب رفت. دار با لحن سرد گفت چی کار میخوای بکنی؟ بالدوچی بهت زده طناب را به او نشان داد. احتیاجی نیست. ژاندارم پیر با تردید گفت به خودت مربوطه. حتما اسلحه داری. 7 تیر دارم. کجاست؟ توی چمدون. باید نزدیک تخت خوابت باشه. چرا؟ من ترسی ندارم. دیوانه‌ای پسرم. اگه شورش در بگیره هیچ کسی در امان نیست. من و تو نداره. من از خودم دفاع میکنم. تا به اینجا برسن فرصت دارم. بالدوچی زیر خنده زد. ناگهان سبیل او دندانهای سفیدش را پوشاند. فرصت داری؟ خیلی خوب. همینو میخواستم بگم. تو همیشه کله شق بودی. برای همینه که از تو خوشم میاد. به پسرم رفتی. 7 تیرش رو بیرون کشید و روی میز گذاشت. مال خودت. از اینجا تا الامور 2 تا 7 تیر نمیخوام. اسلحه بر زمینه رنگ سیاه میز درخشید. هنگامی که ژاندارم رویش را به او کرد، بوی چرم و تن اسب به مشام معلم رسید. دارو ناگهان گفت گوش کن بالدوچی. این کارا حال منو به هم میزنه. به خصوص این بابا. اما اونو تحویل نمیدم. پاش بیفته جنگم میکنم اما تحویلش نمیدم. ژاندارم پیر رو در رویش ایستاد و عبوسانه نگاهش کرد. آهسته گفت داری حماقت میکنی. راستش منم از این کار خوشم نمیاد. آدم بعد از سالهای سال که مرتب طناب به گردن محکوم انداخته، باز دستش پیش نمیره طنابا به گردن محکوم جدید بندازه. آدم خجالت میکشه. آره خجالت میکشه. اما اینم هست که نمیشه اینا رو به حال خودشون گذاشت. دارو گفت من تحویلش نمیدم. باز تکرار میکنم. دستور پسرم. بسیار خوب. برای اونا هم حرف منو تکرار کن. تحویلش نمیدم. بالدوچی سعی کرد بیاندیشد. به مرد عرب نگاه کرد و بعد به دارو. سرانجام تصمیم خود را گرفت. نه، چیزی به اونا نمیگم. حالا که خیال داری ما رو سنگ رو یخ کنی، درنگ نکن. من چیزی نمیگم. دستور داشتم زندانی رو تحویل بدم و دارم همین کارو میکنم. فقط اینجا رو امضا کن. احتیاجی نیست. من انکار نمیکنم اونو به دست من سپردی. سر به سرم نذار. میدونم که راستشو میگی.
تو مال همین اطرافی و شیله پیله‌ای تو کارت نیست، اما اینو باید امضا کنی. قانون کارینه. دارو کشوی میز خود را گشود. یک شیشه کوچک مربع شکل جوهر بنفش و یک قلم چوبی قرمز رنگ با سر قلمی درشت که از آن برای نوشتن سرمشق استفاده می‌کرد، بیرون آورد و امضا کرد. ژاندارم کاغذ را به دقت تا کرد و در کیف بغلیش گذاشت. سپس به سوی در راه افتاد. دارو گفت: دم در همراهت میام. بالدوچی گفت: خیر، لازم نیست ادب و رعایت کنی. تو به من توهین کردی. مرد عرب را نگاه کرد که بی حرکت در همان نقطه نشسته بود. با نفرت بینیش رو بالا کشید و به سوی در رفت. گفت: خداحافظ پسرم. در پشت سرش بسته شد. بالدوچی ناگهان جلوی پنجره ظاهر شد و باز ناپدید شد. برف صدای گامهایش را از انعکاس میانداخت. در آن سوی دیوار اسب تکان خورد و چندین مرغ از ترس پر و بال زدند. لحظه‌ای بعد بالدوچی دوباره جلوی پنجره دیده شد که افسار اسب را به دست گرفته بود و همراه خود می‌برد. بی آنکه رویش را برگرداند، قدم زنان به سوی سربالایی رفت. سپس او پیشاپیش از نظر ناپدید شد. صدای سنگی که فرو می‌غلتید به گوش رسید. دارو به سوی زندانی که سر جای خود نشسته بود و چشم از او بر نمی‌داشت برگشت و هفتیر را از توی کشوی میز برداشت و در جیبش جا داد. سپس بی آنکه به پشت سر نگاه کند به اتاق خود رفت. مدتی روی تخت خوابش دراز کشید و آسمان را که اندک اندک تیره میشد تماشا کرد و به سکوت گوش داد. همان سکوتی که در روزهای نخست جنگ آزارش میداد. درخواست کرده بود در شهر کوچک دامنه تپه‌ها شغلی به او واگذار شود. تپه‌هایی که جنگل‌های اولیا را از دشت جدا می‌کرد. در آنجا دیوارهای سنگی که در بخش شمالی سبز و سیاه بود و در بخش جنوبی صورتی و ارغوانی مرز تابستان همیشگی را مشخص می‌کردند. اما در بخش شمالی در دل جلگه کاری به او داده بودند. در ابتدا انزوا و سکوت در این بیابان‌ها که ساکنانش سنگ‌ها بودند برایش دشوار بود. گهگاه شیارها او را به کشت و کار می‌خواندند. شیارهایی که برای یافتن نوعی سنگ ساختمانی کنده شده بودند. سنگ تنها محصولی بود که با شخم زدن در این ناحیه به دست می‌آمد. دور از سنگ‌ها قشر نازکی خاک گودال‌ها را انباشته بود که روستاییان برای غنی شدن خاک باغچه‌های کوچک خود جمع‌آوری می‌کردند. وضع اینجا چنین بود. سنگ و صخره 3/4 ناحیه رو پوشانده بود. شهرها پا می گرفتند، رشد می کردند و سپس ناپدید می شدند. انسانها از راه می رسیدند، عشق می ورزیدند، سرسختانه می جنگیدند و سپس جان می دادند. هیچ کس در این برهوت نه او و نه مهمانش در خور اهمیت نبود. با این همه دارو می دانست بیرون از این برهوت هیچ یک از آن دو نمی توانست واقعا زندگی کند. هنگامی که برخاست صدایی از کلاس شنیده نمیشد. فکر می‌کرد مرد عرب گریخته و دیگر لزومی ندارد تصمیمی بگیرد. شادی وجدآوری که از این فکر احساس کرد شگفت‌آور بود. اما زندانی آنجا میان بخاری و میز دراز کشیده بود و با چشمان باز به سقف خیره شده بود. در آن حال لبان کلفت او به خصوص دیده میشد و توی چشم میزد. دارو گفت: بیا. مرد عرب برخاست و به دنبالش رفت. معلم در اتاق خواب به یک صندلی نزدیک میز زیر پنجره اشاره کرد. مرد عرب بی آنکه چشم از دارو بردارد نشست. گرسنه‌ای؟ زندانی گفت: آره. دارو میز را برای 2 نفر چید. آرد و روغن آورد. در مایتاب مایه کیک درست کرد و اجاقی کوچک را که کپسول گازی داشت روشن کرد. تا کیک پخته میشد به انباری رفت و پنیر، تخم مرغ، خرما و کنسرو شیر غلیظ شده آورد. کیک که آماده شد آن را روی برف پنجره گذاشت تا خنک شود. مقداری شیر را با آب رقیق کرد و حرارت داد. تخم مرغ‌ها را به هم زد و املت درست کرد. همچنان که سرگرم کار بود دستش به هفتیری خورد که در جیب راستش گذاشته بود. ظرف را زمین گذاشت، به کلاس رفت و هفتیر را در کشوی میز جا داد. به اتاق که برگشت تاریکی شب از راه رسیده بود. چراغ را روشن کرد و برای مرد عرب غذا کشید. گفت: بخور. مرد عرب تکه‌ای کیک برداشت. با ولع به سوی دهان برد اما درنگ کرد و پرسید: شما نمیخورین؟ تو اول بخور، منم میخورم. لبان کلفت اندکی گشوده شد. مرد عرب درنگ کرد. سپس با عزم جزم کیک را گاز زد. غذا که تمام شد، مرد عرب به معلم نگاه کرد و گفت:
شما قاضی هستین؟ نه، من فقط تو رو تا فردا نگه می‌دارم. پس چرا با من غذا می‌خورین؟ چون گرسنه‌ام. مرد عرب سکوت کرد. دارو از جا برخاست. تختی تاشو از انبار آورد و میان میز و بخاری جا داد. به طوری که با تخت خودش زاویه قائم درست می‌کرد. از چمدان بزرگی که در گوشه اتاق به طور عمودی گذاشته بود و از آن برای جا دادن کاغذ استفاده می‌کرد، 2 پتو برداشت و روی تخت سفری گسترد. سپس درنگ کرد. اندیشید برای چه دست به این کارها می‌زند و روی تخت خوابش نشست. کار دیگری نبود که انجام دهد. چیز دیگری نبود آماده کند. این بود که چشمانش را به مرد دوخت. او را می‌نگریست و سعی می‌کرد چهره او را هنگام خشمگین شدن مجسم کند. به جایی نرسید جز دهان حیوان مانند و چشمان سیاهی که برق می‌زد چیزی ندید. با لحنی دشمنانه که مرد عرب را شگفت زده کرده بود پرسید: چرا اونو کشتی؟ مرد عرب رویش را برگرداند. فرار کرد، منم دنبالش کردم. دوباره به چشمان او نگاه کرد که حالا انباشته از پرسش‌های حزن‌آور بود. با من چی کار می‌کنن؟ می‌ترسی؟ راست نشست و رویش را برگرداند. پشیمانی؟ مرد عرب با دهان باز او را نگاه کرد. ظاهراً از حرفهای او سر در نیاورده بود. خشم دارو شدت پیدا کرد. در عین حال از اینکه اندام درشتش به سختی میان 2 تخت خواب جا داشت، احساس ناراحتی و ناامنی می‌کرد. بی‌صبرانه گفت: اینجا دراز بکش، تخت مال تو. مرد عرب حرکتی نکرد. خطاب به دارو گفت: یه چیزی می‌خواستم بپرسم. معلم به او نگاه کرد. ژاندارم فردا میاد؟ نمیدونم. شما با ما میاید؟ نمیدونم، چطور مگه؟ زندانی برخاست و روی پتوها دراز کشید. پاهایش رو به پنجره بود. نور چراغ برق مستقیما به چشمهایش میتابید و او بیدرنگ آنها را بست. دارو کنار تخت ایستاد و دوباره گفت: چطور مگه؟ مرد عرب چشمانش را زیر نور خیره کننده گشود و به او نگریست. سعی کرد پلک نزند. گفت: شما هم با ما بیاین. دارو تا نیمه های شب هنوز خواب به چشمانش نرسیده بود. کاملا برهنه شده و روی تختش دراز کشیده بود. معمولاً برهنه میخوابید. اما هنگامی که به صرافت افتاد که چیزی به تن ندارد، دچار تردید شد. احساس ناامنی کرد. وسوسه شد لباسش را به تن کند. سپس شانه بالا انداخت. آخر او که بچه نبود. اگر پایش میافتاد میتوانست حریفش را 2 نیم کند. از روی تخت خواب او را زیر نظر داشت. مرد عرب به پشت دراز کشیده بود. با چشمان بستش در زیر نور خیره کننده همچنان بی حرکت بود. هنگامی که دارب چراغ را خاموش کرد، گویی غلظت تاریکی چند برابر شد. شب رفته رفته از درون پنجره که آسمان بی ستاره آرام در حرکت بود، دوباره جان گرفت. مرد عرب همچنان تکان نمیخورد، اما چشمانش گویی باز بود. بادی خفیف پیرامون مدرسه پرسه میزد. احتمالاً ابرها را دور میکرد و خورشید دوباره ظاهر میشد. بر شدت باد افزوده شد. مرغ‌ها اندکی بال و پر زدند و سپس ساکت شدند. مرد عرب به یک پهلو غلتید و به دارو که اندیشید صدای ناله‌اش را شنیده است پشت کرد. دارو سپس به صدای نفس مهمان خود که عمیق‌تر و منظم‌تر میشد گوش داد. به آن نفس‌هایی که چیزی با او فاصله نداشت گوش داد و بی آنکه بتواند چشم بر هم بگذارد به اندیشه فرو رفت. در این اتاق که 1 سالی بود تنها می‌خوابید، حضور مرد عرب آزاردهنده بود. حضور او نوعی برادری را بر او تحمیل می‌کرد که در چنان موقعیتی برایش پذیرفتنی نبود. مردانی که زیر یک سقف با هم سر می‌کنند، سربازان یا زندانیان، با همه اختلاف‌هایی که دارند، نوعی همبستگی عجیبی احساس می‌کنند و هر شب که سلاح‌ها و لباس‌های خود را از تن جدا می‌کنند، گویی در اشتراک باستانی رویا و خستگی یکی می‌شوند. اما دارو به خود آمد. از این اندیشه‌ها بیزار بود و خواب برایش ضروری بود. اما اندکی بعد که مرد عرب کمی تکان خورد، معلم هنوز نخوابیده بود. هنگامی که زندانی دوباره حرکت کرد، او گوش به زنگ خود را جمع کرد. مرد عرب کمابیش با حرکت آدمی خوابگرد اندکی روی بازوها بلند شد. روی تخت راست نشست و بی آنکه رویش را به سوی دارو بگرداند، بی حرکت منتظر ماند. گویی به دقت گوش می‌داد. دارو تکان نخورد. از خاطرش گذشت که هفت‌تیر هنوز در کشوی میز است. بهتر بود بیدرنگ دست به عمل بزند. اما همچنان زندانی را زیر نظر داشت که با همان حرکت آرام پاهایش را بر زمین گذاشت. دوباره منتظر ماند.
سپس آهسته آهسته بر پا ایستاد. دارو می‌خواست او را که با حالتی کاملا طبیعی اما بسیار بی صدا شروع به راه رفتن کرد صدا بزند. به سوی دری می‌رفت که در انتهای اتاق به انبار گشوده می‌شد. با احتیاط چفت در را باز کرد، بیرون رفت و در را فشار داد بی آنکه ببندد. دارو تکان نخورده بود. صرفاً اندیشید فرار می‌کند. چه آسودگی خیالی! با این همه به دقت گوش می‌داد. مرغ‌ها بال و پر نزدند. دیگر حتماً پایش به جلگه رسیده است. صدای شرشر آب به گوشش رسید. در نیافت چه می‌کند تا اینکه مرد عرب را در چارچوب در دید. در را به دقت بست و بی صدا به سوی تخت آمد. دارو سپس پشت به او کرد و به خواب رفت. در اعماق خواب به نظرش رسید که صدای گام‌های دزدانه‌ای در اطراف ساختمان مدرسه می‌شنود. با خود گفت خواب می‌بینم و همچنان در خواب بود. هنگامی که بیدار شد آسمان صاف بود. هوای خنک و پاکی از پنجره به درون می‌آمد. مرد عرب زیر پتوها به حالت قوز کرده با دهان باز و کاملاً بیخیال خوابیده بود. اما وقتی دارو تکانش داد، ترسان از خواب پرید و با چشمانی نگران به دارو خیره شد. گویی برای نخستین بار بود که چشمش به او میافتاد. در چهرهش چنان وحشتی خوانده شد که دارو عقب رفت. نترس، منم. وقت صبحانه است. مرد عرب سر تکان داد و گفت باشد. آرامش چهرهش را پوشاند، اما نگاهش تهی و بیحال بود. قهوه آماده شد. هر دو نشسته روی تخت سفری تکه‌های کیک را می‌جویدند و با قهوه می‌خوردند. سپس دارو مرد عرب را به زیر انباری برد و دستشویی را به او نشان داد تا دستهایش را بشوید. به اتاق برگشت. پتوها و تخت را تا کرد. تخت خواب خود را مرتب کرد و اتاق را سامان داد. سپس از کلاس گذشت و به ایوان رفت. آفتاب در آسمان آبی بالا آمده بود و روشنایی آرام و درخشانی جلگه متروک را می‌پوشاند. روی برآمدگی‌ها جابجا برف آب می‌شد و سنگ‌ها کم کم ظاهر می‌شدند. معلم قوز کرده در کناره جلگه به فکر بالدوچی افتاد. او را رنجانده بود، زیرا چنان او را رانده بود که گویی نمی‌خواست ارتباطی با او داشته باشد. خداحافظی ژاندارم هنوز در گوشش طنین داشت و بی آنکه علتش را بداند احساس می‌کرد تهی و در خور سرزنش است. در این لحظه صدای سرفه زندانی از آن سوی ساختمان به گوش رسید. دارو بی آنکه خواسته باشد به صدای او گوش داد و آن وقت خشمگین ریگی پرتاب کرد که صفیرکشان در برفها فرو رفت. جنایت ابلهانه مرد او را منقلب کرده بود، اما تسلیم کردن کار شرافتمندانه‌ای نبود. حتی فکر این موضوع او را از احساس خفتی دردآور می‌انباشت. او در عین حال به افراد خودی که مرد عرب را فرستاده بودند و نیز به مرد عرب که دست به کشتن زده اما نگریخته بود در دل ناسزا گفت. دارو برخاست، ایوان را دور زد، بی حرکت منتظر ماند و سپس به درون مدرسه برگشت. مرد عرب خم شده بر کف سیمانی انبار با 2 انگشت دندانهایش را می‌شست. دارو به او نگاه کرد و گفت بیا و پیشاپیش مرد عرب به اتاق رفت. یک کت شکاری روی ژاکتش پوشید و کفش کوهپیمایی به پا کرد. ایستاد و منتظر ماند تا مرد عرب چفیه و کفش بدون رویه خود را بپوشد. به کلاس رفتند و معلم به در خروجی اشاره کرد. گفت راه بیفت. مرد تکان نخورد. دارو گفت منم میام. مرد عرب بیرون رفت. دارو به اتاق برگشت. پاکتی از نان برشته، خرما و قند پر کرد و پیش از رفتن لحظه‌ای جلوی میز تحریر درنگ کرد. سپس از آستانه در گذشت و آن را قفل کرد. گفت راه از این طرف است. راه مشرق را در پیش گرفت و زندانی به دنبالش راه افتاد. اما در فاصله کوتاهی از مدرسه اندیشید، صدایی خفیف پشت سر شنید. ایستاد و پیرامون خانه را نگاه کرد. کسی در آنجا نبود. مرد عرب که ظاهراً چیزی در نیافته بود او را تماشا می‌کرد. دارو گفت راه بیفت. 1 ساعتی راه پیمودند و سپس در کنار سنگ آهکی قله مانندی استراحت کردند. برفها سریعتر آب می‌شد و آفتاب بیدرنگ آب گودال‌ها را می‌نوشید و به سرعت جلگه را که اندک اندک خشک می‌شد و چون هوا به ارتعاش در می‌آمد پاک می‌کرد. هنگامی که دوباره به راه افتادند، برخورد پایشان با زمین انعکاسی پیدا کرد. گهگاه پرنده‌ای فضای پیش روی آنها را با فریاد شادی می‌شکافت. دارو نور تازه صبحگاهی را عمیقاً تنفس می‌کرد. از دیدن جلگه گسترده آشنا که حالا زیر گنبد آبی آسمان سراسر زرد رنگ بود، به وجد می‌آمد.
آنگاه رو به جنوب از سرازیری پایین رفتند و 1 ساعت دیگر راهپیمایی کردند. به زمین مرتفع همواری رسیدند که صخره‌هایش در حال فرو ریختن بود. از آنجا به بعد جلگه سراشیب می‌شد و از سوی مشرق به دشت پستی می‌رسید که چند درخت دوک مانند در آن به چشم می‌خورد و از سوی جنوب به چینه‌هایی سنگی منتهی می‌گردید که چشم‌اندازی در هم بر هم به محیط می‌داد. دارو هر دو سمت را وارسی کرد. تا چشم کار می‌کرد آسمان دیده می‌شد. هیچ انسانی به چشم نمی‌خورد. دارو به مرد عرب که مبهوت به او می‌نگریست رو گرداند. بسته را به سوی او دراز کرد و گفت: بگیر، خرما، نون و قنده. برای 2 روز کافیه. اینم 1000 فرانک پول. مرد عرب بسته را گرفت. هر دو دستش را در امتداد سینه‌اش نگه داشته بود. گویی نمی‌دانست با آنها چه کند. معلم به سوی مشرق اشاره کرد و گفت: نگاه کن، این راه به تنجویت میرسه. 2 ساعت راهه. اون وقت به قرارگاه پلیس تنجویت میرسی. چشم به راهت هستن. مرد عرب که هنوز بسته و پول را به سینه گرفته بود به سوی مشرق نگاه کرد. دارو آرنج او را گرفت و کمابیش با خشونت به سوی جنوب چرخاند. در دامنه زمین مرتفعی که بر آن ایستاده بودند کوره راهی دیده میشد. این راهیه که از جلگه میگذره. از اینجا 1 روزه به چراگاه‌ها و چادرنشین‌ها میرسی. اونها به رسم خودشون به تو جا و پناه میدن. مرد عرب حالا به سوی دارو برگشته بود و در چهرهش ترسی خوانده میشد. گفت: گوش کن. دارو سر تکان داد و گفت: نه دیگه، حرفی نزن. من دیگه برمیگردم. پشت به او کرد و 2 گام بلند به سوی مدرسه برداشت. آنگاه شتاب زده به مرد عرب که بی حرکت ایستاده بود نگاهی انداخت و دوباره به راه افتاد. چند دقیقه جز طنین صدای گام‌های خود چیزی نشنید و سر بر نگرداند. اما لحظه‌ای بعد برگشت. مرد عرب هنوز همانجا بر کنار تپه ایستاده بود. حالا دستهایش را انداخته بود و به معلم نگاه می‌کرد. دارو حس کرد چیزی راه گلویش را بسته است. اما او دیگر صبرش تمام شده بود. دستش را به نشانه بیزاری تکان داد و دوباره رو به راه گذاشت. مسافتی رفته بود که ایستاد و نگریست. روی تپه دیگر کسی دیده نمی‌شد. دارو دودل شد. آفتاب حالا کمابیش به میانه آسمان رسیده بود و بر سر او میتابید. معلم برگشت و راهی را که آمده بود ابتدا نامطمئن و سپس مصممانه پیمود. هنگامی که به تپه کوچک رسید از عرق خیس بود. به سرعت از تپه بالا رفت. در بالای تپه از نفس افتاده بود. برآمدگی صخره‌های جنوب در دل آسمان آبی پیش رفته بودند. اما از دشتی که به سوی مشرق امتداد داشت هرم گرما به هوا برمیخاست. دارو در آن مه خفیف با قلبی غمزده مرد عرب را واداشته بود راه زندان را در پیش بگیرد. معلم اندکی بعد پشت پنجره کلاس ایستاده بود و نور پاکی را که سر تا سر پهنه جلگه را پوشانده بود تماشا می‌کرد. اما چیزی نمی‌دید. لحظه‌ای پیش در پشت سرش جمله‌ای با گچ به صورت نامرتب نوشته شده بود: برادر، ما را تحویل دادی، سزایش را خواهی دید. به آسمان نگریست، به جلگه و آن سوتر که زمین‌های ناپیدا تا کناره دریا امتداد می‌یافت. در این چشمانداز پهناور که آن همه بدان عشق می‌ورزید تنها بود.